استیو جابز نابغه بود؟ نه. ایلان ماسک خوششانس بود؟ نه. جف بزوس پولدار به دنیا اومد؟ باز هم نه. اما هر سه‌شون قانون‌هایی داشتن که انسان‌های معمولی ازش فرار می‌کنن. قانون‌های سخت، سرد و واقعی. اگه تحمل شنیدنش رو داری، این ویدیو برای توئه. سلام عزیزان، خوش اومدین به یه ویدیوی جنجالی دیگه از کانال مپسیمایند. کانال رو سابسکرایب و ویدیو رو لایک کن تا راه‌های رشد و موفقیت رو یاد بگیری. بریم ادامه. نفر اول جفری پرستون بزوس، متولد 12 ژانویه 1964 در نیومکزیکو، آمریکا. او مؤسس آمازون، همچنین صاحب شرکت فضایی بلو اوریجین و مدتی مالک واشنگتن پست. بزوس در سال 1994 وقتی اینترنت هنوز برای مردم مثل جادو بود، بزوس از شغل عالیش در وال استریت استعفا داد. هدفش ساخت بزرگترین کتاب فروشی آنلاین جهان. شرکتش رو توی گاراژ شروع کرد، فقط خود و همسرش و چند لپتاپ. بعد از مدتی کتاب، موسیقی، فیلم، لباس و هر چیزی رو فروخت تا جایی که آمازون شد بزرگترین فروشگاه اینترنتی دنیا. اون فقط تاجر نبود، آینده ساز بود. میگفت ما همیشه 10 سال جلوتر فکر میکنیم. مردم امروز رو فراموش کن، برای آدمهای فردا بساز. همین دیدگاه باعث شد آمازون وارد هوش مصنوعی، داده‌های ابری و حتی صنایع فضایی بشه. بزوس شرکت بلو اوریجین رو تأسیس کرد چون معتقد انسان باید از زمین فراتر بره تا نسلش ادامه پیدا کنه. اون میلیاردها دلار خرج کرد تا سفرهای فضایی تجاری رو ممکن کنه. مثل ایلان ماسک، اما با روش آرامتر و پایدارتر. سالها ثروتمندترین انسان دنیا بود با بیش از 200 میلیارد دلار. اما برخلاف ظاهر آرامش، توی مدیریت بیرحم، دقیق و سختگیر بود. نفر دوم، ایلان ریو ماسک، متولد 28 ژوئن 1971، پرتوریا، آفریقای جنوبی. مؤسس و مدیرعامل اسپیس اکس، تسلا، نورالینک، د بورینگ کامپانی و مالک پلتفرم ایکس، توییتر سابق. ایلان ماسک مهندس و کارآفرین فناوری است که تمرکزش بر توسعه انرژی‌های تجدیدپذیر، هوش مصنوعی و سفرهای فضایی است. در سال 1999 شرکت پرداخت اینترنتی X.com را تأسیس کرد که بعدها به پیپل تبدیل شد و در 2002 به ایبی فروخته شد. همان سال اسپیس اکس را تأسیس کرد. او در سال 2004 وارد تسلا شد و آن را از یک استارتاپ شکست خورده به بزرگترین تولید کننده خودروهای الکتریکی در جهان تبدیل کرد. ماسک در مصاحبه‌های متعدد تأکید کرده: من شرکت‌ها را برای پول تأسیس نمی‌کنم، برای ساخت آینده‌ای که در آن می‌خواهم زندگی کنم کار می‌کنم. سبک مدیریتیش شدیداً سختگیرانه و مبتنی بر فشار بالا توصیف شده است. او به خواب کم، تصمیمگیری سریع و مداخله مستقیم در همه جزئیات معروف است. در سال 2021 ثروتمندترین فرد جهان شد و در 2025 دارایی او حدود 450 میلیارد دلار برآورد می شود. منتقدانش میگویند او رفتاری تکرو و خود بزرگبین دارد، اما طرفدارانش معتقدند بدون این ویژگی‌ها هیچ پرتابی به فضا و هیچ تسلایی وجود ندارد. استیو پال جابز، متولد 24 فوریه 1955، سان فرانسیسکو، آمریکا. او مؤسس اپل اینک، نکست و سهامدار اصلی پیکسار. استیو جابز یکی از اثرگذارترین چهره‌های قرن 20 در دنیای فناوری بود. در سال 1976 همراه استیو وازنیاک شرکت اپل را بنیان گذاشت و در 1984 با معرفی مکینتاش مفهوم رابط گرافیکی و ماوس را وارد رایانه‌های شخصی کرد. پس از اختلاف با هیئت مدیره در 1985 اخراج شد و شرکت نکست را تأسیس کرد که بعدها اپل برای بازگشتش آن را خرید. با بازگشت به اپل در سال 1997 تحولاتی پیاپی آغاز کرد. آیمک، آیپاد، آیفون و آیپد، محصولاتی که نه فقط صنعت بلکه رفتار اجتماعی بشر را تغییر دادند. او معتقد بود طراحی فقط ظاهر نیست، طراحی یعنی نحوه کارکرد چیزها. سبک مدیریتیش مبتنی بر وسواس، کنترل کامل و توجه افراطی به جزئیات بود.
جابز گاهی خشن و بیرحم توصیف میشد، اما همین ویژگی باعث شد اپل به یکی از سودآورترین شرکت‌های جهان بدل شود. در زمان مرگش دارایی خالص او حدود 10 میلیارد دلار بود که بیشتر از سهامش در شرکت پیکسار و اپل به دست آمده بود. 7 عامل اصلی این دستاوردهای بزرگ. 1. تمرکز نابغه‌وار روی آینده. جابز، ماسک و بزوس هر کدام تصویری روشن از آینده داشتند و تمام تصمیماتشان را حول آن می‌چرخاندند. جابز طراحی و تجربه انسانی را از قبل می‌دید، ماسک ساخت تمدن فضایی را و بزوس خرید و مصرف آنلاین میلیاردها نفر را. نگاه بلند مدت توانست مسیرهای نوآورانه بسازد که دیگران حتی فکرش را هم نمی‌کردند. 2. تحمل شکست و یادگیری از آن. همه‌شان با شکست‌های بزرگ روبرو شدند. جابز از اپل اخراج شد، ماسک نزدیک به ورشکستگی رفت و بزوس با گاراژ کوچک شروع کرد. اما هیچ کدام متوقف نشدند. شکست‌ها را معلم خود کردند، مسیرشان را اصلاح کردند و با قدرت بیشتر برگشتند. این تاب‌آوری ستون موفقیتشان بود. 3. دیدن الگوهای پنهان و فرصتها. این 3 نفر نه تنها اطلاعات را جمع‌آوری می‌کردند، بلکه ارتباط بین چیزها را می‌دیدند. جابز بین هنر و تکنولوژی پل زد، ماسک بین اقتصاد و فیزیک و بزوس بین داده و رفتار انسانی. همین توانایی کشف الگوهای نامرئی آنها را به پیشتازان واقعی تبدیل کرد. 4. کمالگرایی بیرحمانه. هیچ چیز متوسط و معمولی از چشمشان پنهان نمی‌ماند. جابز رنگ پیکسل ها را بررسی می کرد، ماسک مهندسان را مجبور به رسیدن به بهترین راندمان می کرد و بزوس حتی 1 ثانیه تأخیر را تحمل نمی کرد. وسواس بیرحمانشان باعث شد محصولات و شرکت ها به استانداردهای بیرقیب برسند. 5. مأموریت بزرگتر از خود. برای این 3 نفر پول هدف نبود. جابز می‌خواست دنیا را با تجربه انسانی تغییر دهد. ماسک بشر را به سیاره‌های دیگر ببرد و بزوس تجارت و تکنولوژی را طوری پیش ببرد که نسل آینده از آن بهره‌مند شود. مأموریت‌ها انرژی بی‌پایانی برای تصمیمات و ریسک‌هایشان فراهم می‌کرد. 6. ترکیب تفکر علمی و اجرای عملی. این 3 نفر ایده پرداز صرف نبودند. آزمایش می‌کردند، اندازه می‌گرفتند و اصلاح می‌کردند. ولی وقتی تصمیم می‌گرفتند بدون شک و تردید اجرا می‌کردند. 7. بی‌تفاوتی نسبت به نظر دیگران. هیچ کدامشان به انتقاد یا تمسخر دیگران توجه نمی‌کردند. جابز گاهی بیرحم و بداخلاق، ماسک دیوانه و غیرقابل پیشبینی و بزوس خشک و متمرکز بود. اما تا وقتی باور داشتند مسیر درست است، هیچ مانعی نمی‌توانست جلویشان را بگیرد. این اعتماد کامل به خود رمز توانایی شکست ناپذیریشان بود. اگر میخوای موفق بشی، یاد بگیر مثل جابز روی کیفیت و تجربه تمرکز کنی، مثل ماسک به آینده فکر کنی و مثل بزوس هر ریسکی رو فرصتی برای ساختن امپراتوری خود ببینی. موفقیت حاصل صبر، تمرکز و جسارت است.